چی داره اذیتت میکنه شاهرخ؟ هیچ وقت ندیدم اینطوری سر خدمتکارا داد بزنی. وضع حمل زایا خیلی سخته. خیلی ضعیف شده. وضعم درست نمیخوره. فقط استرس داره. دیگه وقتشه ازدواج کنی. مامان الان شرایط زویا طوری نیست که. من دارم از تو حرف میزنم شاهرخ، نه از زویا. اون هیچ ربطی به این موضوع نداره. چی دارید میگید مامان؟ شما خوب میدونید من زویا رو دوست دارم. اون تو رو دوست نداره. اون باهات ازدواج نمیکنه. تو دلش هیچ جایی برای تو نیست پسرم. چرا داری خودتو گول میزنی؟ باشه تو کمکش کردی، تو خونت بهش پناه دادی، اما اینکه مراقب غذاش هستی، میبریش پیش دکتر، اینا وظیفه تو نیست. تو شوهرش نیستی. به خاطر زویا خودتو یادت رفته. اما من نمیتونم اینجوری ببینمت. ولی اینو میدونم که برات بهتره ازدواج کنی. सजना वे दिल नहीं लगदा वे तेरे बाजू दुनिया तो कुछ नहीं सजदा वे रावो चकलो के तेरा